درود به همه شما. ضمن خوش آمد دیگه جلسه رو شروع می‌کنیم. با یه سخن کوتاه آغازیم و میریم ادامه برنامه رو در خدمت همه دوستان باشیم. با درود به شما دوستان گرامی، مهمانان عزیز، متخصصان ارجمند و همه کسانی که امروز در نخستین وبینار انجمن ملی سلامت راضی حضور دارند. ضمن خوش آمدگویی به همگی در اینجا یاد و خاطره همه عزیزان کادر درمان که در راه آزادی ایران و کمک به مردم جانشان را از دست دادند را گرامی می‌داریم. پیش از هر چیز باید بگویم که سلامت تنها یک موضوع پزشکی نیست، بلکه مسئله انسانی، اجتماعی و ملی است. سلامت جامعه پیش شرط توسعه، رفاه و عدالت است و آینده ایران آزاد و دموکراتیک بدون بازسازی و تقویت یک نظام سلامت کارآمد قابل تصور نخواهد بود. متاسفانه در دهه‌های گذشته نظام سلامت ایران بیش از آنکه کمبود علمی یا با منابع آسیب ببیند، قربانی سیاست‌های نادرست مدیریت ناکارآمد جمهوری اسلامی شده است. ساختارهای مدیریتی معیوب، نبود برنامه‌ریزی مبتنی بر شواهد علمی، فساد اداری و نگاه غیر کارشناسی به حوزه سلامت موجب شدند که حتی ظرفیت‌ها و استعدادهای ارزشمند کشور نیز به درستی به کار گرفته نشوند. نتیجه آن فشار مضاعف بر مردم، بیماران و کادر درمان و عقب ماندگی ایران از استانداردهای جهانی بوده که ضررهای جبران‌ناپذیری به منافع ملی ایران زده است. امروز بیش از هر زمان دیگری روشن است که نظام سلامت ایران نیازمند بازسازی و استانداردسازی عمیق است. بازسازی که همه اجزای نظام سلامت را در بر گیرد. از بیمه‌های کارآمد، شفاف، عادلانه تا صنعت داروسازی مدرن و دسترسی آسان به داروهای با کیفیت، از ارتقای بیمارستان‌ها و مراکز درمانی، توسعه خدمات پیشگیری، آموزش همگانی و مراقبت‌های پایه‌ای تا رسیدن به استانداردهای آموزش و اخلاق حرفه‌ای. این تحول باید به طور ویژه به گروه‌های آسیب‌پذیر توجه کند. یک، سلامت کودکان که آینده جامعه‌اند و دوم، سلامت زنان که محور خانواده و جامعه اند. بیماری‌های قلبی، عروقی که شایع‌ترین عامل مرگ و میر هستند. همچنین بیماری‌های نورولوژیک و ده‌ها بیماری دیگر که کیفیت زندگی هزاران بیمار و شخص را تحت تأثیر قرار می‌دهند. و همچنین سلامت سالمندان و معلولین که با افزایش امید به زندگی در ایران به موضوعی بسیار حیاتی بدل شده است. برای تحقق چنین نظام سلامتی ما با دو منبع عظیم نیازمندیم. نخست، تقویت و حمایت از استعدادها و نیروهای متخصص در داخل کشور، به ویژه کادر درمان و متخصصین حوزه سلامت که در دشوارترین شرایط مثل سالهای جنگ و کرونا با ایثار و تعهد در کنار مردم ایستادند. و دوم، بهره‌گیری از تجربه و دانش ایرانیان متخصص در سراسر جهان که سالها در پیشرفته‌ترین نظام‌های علمی و درمانی فعالیت دارند. نظام سلامت در حکومت آینده دموکراتیک ایران باید در برگیرنده موارد زیر باشد: مدیریت شفاف، اختصاص بودجه و منابع مالی معتبر و کافی، ظرفیت داخلی و بکارگیری دانش جهانی. و در پایان باید بگویم همین دلایل و ضرورت‌ها بود که باعث شد انجمن ملی سلامت راضی بنیان نهاده شود. این انجمن برای پاسخ به یک نیاز ملی شکل گرفت: ایجاد بستری برای همفکری و همافزایی و یافتن راهکارهای عملی جهت بازسازی نظام سلامت ایران و امروز. نخستین کنفرانس ما گواهی است بر این عزم مشترک. از اونجا که حکومت جمهوری اسلامی هیچگاه برای سلامت مردم ارزش قائل نبوده است، ما فعالان سیاسی و متخصصان حوزه سلامت وظیفه داریم تلاش کنیم تا ارتقای نظام سلامت و استانداردسازی آن به یکی از محورهای اصلی و سیاستگذاری‌های اپوزیسیون و برنامه‌ریزی برای آینده ایران تبدیل شود. در غیر این صورت دستیابی به ارتقای واقعی سلامت کشور به آسانی ممکن نخواهد بود. امید ما این است که با کمک یکدیگر بتوانیم این موضوع و مشکل اساسی را در این وبینار برای آینده ایران حل کنیم و مسیری روشن برای نظام سلامت نوین کشورمان ترسیم نماییم. به همین منظور برای شما عزیزان ده‌ها سخنران و یک میزگرد اقتصادی فراهم کردیم. از همراهی و حضور شما در این وبینار سپاسگزارم. برای همگی ساعاتی پربار و الهام بخش آرزو دارم. آینده ایران. خب دوستان، ضمن خوش آمد مجدد، این برنامه به طور زنده از چندین رسانه یوتیوب و مخصوصا مجله علمی سینما رکس پخش میشه. امیدوارم که صدای ما شما عزیزان به گوش همه هموطنان برسه. خب در اینجا میریم به سخنران افتتاحیه این وبینار گوش جان فرا میدیم که ایشون پروفسور دکتر حسین شکوه امیری هستند. در خدمتتون هستیم. با درود فراوان و خوش آمد به همکاران
گرامی و بینندگان این وبینار در سراسر دنیا و مخصوصا کشور عزیزمون ایران، به انجمن ملی سلامت رازی مفتخره که این برنامه وبینار امروز رو تهیه دیده و در اختیار همگان قرار خواهیم داد. علت پیدایش این به اصطلاح همکاری این بود که مثل بقیه متخصصین در گروه های مختلف، ما وطن پرستان ایرانی که در این رشته تخصص داریم احساس کردیم که نیازی هستش که برای آینده ایران برنامه در مورد سلامت و بهداشت ترتیب بدیم که از این سیستم فاسدی که به خاطر نوع حکومت جمهوری اسلامی که یک حکومت ایدئولوژیک هست و ارجحیتش در چیزی هستش که برای ملت ایران نیست، مخصوصا بهداشت، تغذیه، محیط زیست، هیچ کدوم اینا در ارجحیت نیستند و به این دلیل همه اینا به عقب رفتن و باعث شده که روز به روز اوضاع بدتر بشه. و بعد از گذار از این حکومت که امیدوارم هر چه زودتر انجام بشه، ما باید آمادگی داشته باشیم که بتونیم سیستم بهداشت و سلامتی که وظیفه تخصص ما هستش بتونیم به صورت خوبی به هموطنان عزیزمون ارائه بدیم. به این دلیل ما در انجمن ملی سلامت رازی نشستیم و مطمئنیم که در گروه های دیگه هم پزشکان و متخصصان وطن پرست که ما تعدادشون رو اینجا الان داریم در این وبینار، به افکارمون رو هم گذاشتیم و برنامه‌ای برای آینده ایران تهیه دیدیم. البته خیلی هم در این گروه نیستن و مطمئنا اونها هم دلشون بخواد که به ایران کمک بکنن. بنابراین هدف ما این هست که اون چیزی که ما در به اصطلاح داریم به همه ارائه بدیم و دوستان ما که از گروه‌های مختلف تشریف آوردن به مطالب خودشون رو ارائه بدن. بعد در جمع بندی بگیم کسان دیگه ای هم که مطمئنا خیلی زیاد خواهند بود در آینده به ما بپیوندن که دوباره کاری نشه، به اصطلاح انرژی ها از بین نره. اگه همه گروه ها سعی کنن برای خودشون یک برنامه ریزی بکنن، انرژی ها از بین خواهد رفت. ما به تمام این انرژی ها احتیاج داریم و امیدواریم که بتونیم هم با هم همکاری بکنیم و یک برنامه خوبی برای آینده ایران به اصطلاح ارائه بدیم. همونطور که دوست عزیزم جناب نوید محمدزاده گفتن، اوضاع بسیار بسیار نابسامانه و این نابسامانی به خاطر این نیست که پرستارای ایران بدن، پزشکان ایران بدن، اینطوری اصلا نیست. پرستاران و پزشکان از گروهانی بودن که بسیار بسیار بیشتر فداکاری کردن. اخیراً در کووید دیدیم که این از تمام اصناف دیگه این افراد بیشتر درشون به اصطلاح مرگ و میر بود و چقدر این افراد خدمت به ایران کردن. بنابراین هرگز ما نمیتونیم به یک پزشک و یا به یک پرستار خورده بگیریم که تو بعد هستی که داری این کارو میکنی. فرهنگ سیستم بهداشت ما در این 47 ساله تغییر کرده و روز به روز بدتر و بدتر میشه و برای بهبود این سیستم ما برنامه‌هایی داریم که برنامه‌های آموزشی و برنامه‌های عملی خواهد بود که در آینده بتونیم ارائه بدیم به تمام هموطنانمون به امید به آینده بهتری برای ایران. من خیلی سپاسگزارم از وقتی که در اختیار من گذاشتید. خیلی ممنون پروفسور دکتر شکوه امیری از صحبت‌های بجا و آموزنده‌تون. سخنران بعدی ما جناب بیژن هستند که معرف حضور اکثر شما عزیزان هستند. جناب بیژن خیلی خوش اومدید. با سپاس از شما جناب دکتر نوید محمدزاده، دوست بسیار محترم، و با عرض ادب خدمت همه استادان و اساتید و پزشکان حاضر. من بسیار سپاسگزارم که من رو در این جمع شرکت دادید و خوشحالم که امروز چند کلمه ای راجع به این که امنیت ملی یک جامعه چرا به سلامت جامعه ارتباط مستقیم داره. ببینید، وقتی صحبت از امنیت ملی میکنیم ذهن ما به سمت ارتش و مرزها و توان نظامی میره، ولی حقیقت اینه که امنیت ملی تنها محصول قدرت نظامی نیست. جناب دکتر شکوه امیری راجع به رشادت، فداکاری و رفتار کادر درمانی در دوران وحشتناک
بیماری کرونا در ایران صحبت کردن، برای اینکه ذهن ما به طرف این مقایسه بره که اون جبهه‌ای که راجع بهش صحبت میکنیم در جای دیگری هم وجود دارد. من شما رو دعوت میکنم که به چهره‌های پرستارانی که در بدترین شرایط در ایران در اون روزها 2 شیفت شاید بیشتر کار میکردند و با روحیه بسیار باز سعی میکردند که به بیمارانشون هم روحیه بدن. بنابراین اون جبهه هم جبهه جنگه، ولی جنگ برای ثبات، برای سلامت جامعه. نگاه بکنیم به کشورهای دیگه، بحران ایدز رو در آفریقا، شیوع طاعون رو در هند و جای دیگه، در پرو، وبا در پرو، ویروس بسیار بسیار کشنده در مالزی، آنفلونزای اسپانیایی. و که به اینا نگاه میکنیم میبینیم که تأثیرات بسیار بسیار مهمی روی اقتصاد، روی روابط بین الملل، روی ثبات یک جامعه داشتند. و فکر میکنم که زیاد مشکل نیست که ما ارتباط اهمیت حفظ سلامت جامعه و امنیت ملی رو راجبش صحبت بکنیم. اینها نمونه هایی است که تایید میکنه که این مطلب مهمه. این دو موضوع به هم بسیار وابسته هستند و بایستی نگاه بکنیم که یک جامعه سالم یعنی نیروی انسانی سالم، اقتصاد بالا، اعتماد اجتماعی، هر تهدید جدی به سلامت عمومی میتواند چرخه اقتصاد را متوقف کند. نگاه کنید به مشکلاتی که این کشورها داشتن در اون زمانها، وقتی که یک پندمیک یا یک اپیدمی در اونجا بروز میکنه، روی صادراتش تاثیر میگذاره، روی چرخه تأمین تاثیر میگذاره. یعنی نمیتونیم حدودی تعیین بکنیم برای ضربه‌ای که بی‌توجهی به سلامت در جامعه ایجاد میکنه. نهادهای دولتی رو میتونه فلج بکنه و حتی باعث بی‌ثباتی سیاسی بشه. باز هم برمیگردیم به این بیماری کرونا که به ما نشان داد که چگونه یک ویروس میتواند زنجیره تأمین را مختل کند، نظام آموزشی را زمینگیر نماید و بر امنیت غذایی، انرژی و حتی سیاست خارجی اثر بگذارد. پیوند سلامت و امنیت در ایران امروز رو بهش توجه میکنیم، چون همینطور که جناب دکتر محمدزاده و جناب پروفسور شکوه امیری گفتند، ما امروز یک نکته بسیار بسیار مهمی داریم. ما فقط به این امر به عنوان یک امر کلی و اکادمیک نگاه نمی کنیم. ما قلبهایمون پر از درده وقتی میبینیم که چه زجری مردم ایران در اثر بیکفایتی، البته این بیکفایتی رو در کادر بهداشتی نمیبینیم، این بیکفایتی رو در مدیریت و سیاست گذاری میبینیم، در اونهایی که تصمیم میگیرن، در اون آقای آیت الله خامنه ای که میگفتش که واکسن خارجی نبایستی وارد بشود، یعنی حکم قتل تعداد بسیار زیادی از ایرانیان رو امضا کرد با چنین حکم. در ایران بحران‌های بهداشتی نه تنها نتیجه کمبود منابع مالی، بلکه به طور قطع محصول سوء مدیریت، فساد ساختاری و بی‌اعتنایی به شفافیت است. میگوییم بیکفایتی برای اینکه در ایران امروز شایستگی معیار انتخاب هیچ کاری نیست، من جمله کادر بهداشتی. خودی و غیر خودی تصمیم میگیرن که چه کسی در رأس چه کاری قرار بگیره و میبینیم که واقعا تأسف آوره که چه کسانی بر چه کسانی حکومت میکنن. پزشکان متخصص، فداکار، سخت کوش تحت نظر کسانی کار میکنن که هیچ سواد و شعوری از تخصص اونها ندارند و برای اونها تصمیم میگیرند. فرسودگی زیرساختهای درمانی در ایران، من داشتم به چند تا آمار نگاه میکردم که مثلا تعداد پزشکان بایستی برای یه مملکت سالم برای هر برای هر 10,000 نفر چقدر باشه، تعداد پرستاران، مثلا تعداد
پرستاران در ایران 17 پرستار برای هر 10,000 نفر هست، یعنی آمار سرانه پرستاران 17 نفره، در حالی که در میانگین اون در دنیا یه چیزی حدود 27-28 پرستار برای هر 10,000 نفر هست. این همین یک نمونه است از اشکالات عمده‌ای که در اونجا وجود داره در ایران و نوعی که سیستم حکومتی با این مسئله روبرو میشه. پزشک متخصص در روستاهای ایران بسیار بسیار کمیابه. تعداد پزشکان حدود 15 نفر برای هر 10,000 نفر عنوان میشه. اینا آماری است که سازمان بهداشت جهانی تهیه کرده. ممکنه که این آمار از ایران آمده باشه و ممکنه خیلی بدتر از اونی باشه که به نظر میرسه، برای اینکه این جمهوری اسلامی شهرتی ندارد به شفافیت یا به راستگویی. بنابراین هرچی که آمار از جمهوری اسلامی بیرون میآید بایستی با دید محتاط‌تری بهش نگاه کرد. اتفاق دیگری که افتاده مهاجرت نیروی انسانی متخصص فرار پزشکان و پرستاران باعث کاهش توان پاسخگویی کشور به بحران ها میشه. آلودگی هوا و آب، تهران، اهواز، بسیاری از شهرهای ایران با آلودگی خطرناک هوا روبرو هستند که سالانه هزاران مرگ زودرس ایجاد می‌کند. بحران آب در خوزستان و سیستان و بلوچستان تنها یک مسئله زیست محیطی نیست، بلکه تهدیدی برای ثبات اجتماعی و امنیت ملی است. وقتی مردم به خدمات درمانی دسترسی ندارند یا به کیفیت آن اعتماد ندارند، اعتماد عمومی به حاکمیت کاهش می‌یابد و این امنیت ملی را به طور مستقیم تهدید می‌کند. بیماری به عنوان اهرم فشار علامت عمومی می‌تواند ابزار جنگ باشد. در یکی از کتاب‌هایی که توسط دو افسر یک کشوری در آسیا تهیه شده، دقیقاً به متدهای استفاده از علم بیولوژی و سموم و حتی عملیات روانی در ایجاد بحران‌های بهداشتی اعتماد مردم رو به حکومت‌ها تضعیف می‌کنه. در ایران ضعف در تأمین دارو، تجهیزات پزشکی این امکان را به رقبا و دشمنان ایران میده. دشمنان ایران کی هستند؟ دشمنان ایران خارجی نیستند. بزرگترین دشمنان ایران حاکمان ایران هستند. به اونها این فرصت رو میده که قاچاق دارو، کنترل تجهیزات و این رو بتونن ازش استفاده کنن به عنوان اهرمی که جامعه رو بیشتر به سوی تباهی و ضعف و فلاکت پیش میبره و جیبهای آنها را که در کار سیاست گذاری هستند پرتر و پرتر و پرتر میکند. حالا درس هایی که ما برای آینده ایران آزاد فردا میتوانیم بگیریم اینه که چگونه میتوان سرمایه گذاری در بخش بهداشت رو بهش جذابیت بیشتری داد، سرمایه‌گذار خارجی وارد اینجا بشه، بتونه که عنوان یک استراتژی ملی ازش استفاده بشه، چون که امروز سرمایه‌گذار خارجی در هیچ کجا سرمایه گذاری نخواهد کرد اگر امنیت سرمایه رو تأمین نبینه، اگر امنیت اجتماع و استقلال غذایی رو در اون مملکت نبینه. بنابراین بایستی زیرساخت ها دوباره ساخته بشه. من از خودم بعضی وقتا سوال میکنم آقای دکتر محمدزاده که چقدر طول میکشه که وقتی یه مملکتی تعداد پرستارانش با میانگین جهانی چنان فاصله ای داره که بایستی 2 برابر بشه، چقدر طول خواهد کشید که بشود یک کادر ورزیده پرستاری رو تربیت کرد. وقتی تعداد پزشکانش نصف آنچه که هست که بایستی باشد، چقدر طول خواهد کشید و این جامعه چقدر درد بایستی بکشد، چقدر بایستی تحمل بکند که به اونجا برسد. اینا مسائل بسیار بسیار پیچیده و
مشکلی است که من مطمئنم که در تخصص شما و دوستان بسیار محترم شما هست که راجع به اینها فکر بکنید. و چقدر خوبه، چقدر خوشحالم که امروز در جمعی هستم که امروز فکر و ذکرش اینه که چطور میتونیم با این مسائل در ایران روبرو بشیم و درد و رنج مردم ایران رو کمتر بکنیم. یک ملت سالم ستون اصلی یک کشور امن است. امنیت ملی در ایران آینده بر دوش مردمی خواهد بود که از نظر جسمی و روانی سالمند، به حاکمیت ملی اعتقاد دارند، اینکه مردم صاحب مملکت هستند و این مردم هستند که بایستی راضی باشند از حکومتشون. حاکمیت متعلق به مردم است. آنها بایستی بتوانند رضایتشون رو اندازه‌گیری کنند از حکومتی که انتخاب کردند. آنها بایستی ببینند که فرصتها برابر است. کودکی در سیستان و بلوچستان از آموزش و بهداشت و امنیت کمتری از کودکی در تهران برخوردار نخواهد بود. این وظیفه ثانویه نیست برای یک دولت، این وظیفه اولیه است. حفظ جان و مال مردم اون مملکت و سلامت اونها. در ایران آزاد امنیت ملی نه فقط با مرزبانان مسلح، بلکه با پزشکان، پرستاران، دانشمندان و شهروندان آگاه پاسداری خواهد شد. امنیت ملی از مطب دکتر تا خط مقدم دفاع آغاز می شود. اگر سلامت مردم را پاس بداریم، امنیت ملی را هم پاس داشته ایم. من خوشحالم که امروز با شما بودم، آقای دکتر محمدزاده، جناب دکتر شکوه امیری، دوستان بسیار محترم و فرهیخته، و امیدوارم که موفق باشید در این کار، در خدمت به مردم ایران در این بره از زمان که از هر زمان دیگری مسئولیت کسانی که در خارج از ایران و در محیطی آزاد زندگی می کنند بسیار سنگین است. امروز خوشبختانه حرکتی ایجاد شده که همصدایی همزمان جامعه ممکن شده. امروز شاهزاده رضا پهلوی طلایه‌دار این حرکت هستند و اونچه که مهمه اینه که همونطور که شما هم اشاره کردید، ما این صف رو متفرق نکنیم، هر کدام به راهی که خودمان میخواهیم نرویم. ما با آن راهی برویم که در راه خدمت به مردم ایران، خدمت به آزادی است. و برای اینکه این صف متفرق نشه و برای اینکه ما به لشکر شکست خورده تبدیل نشویم، بیاییم و یک اصل رو رعایت کنیم، و اینکه در دوران اضطراری هستیم. در این دوران اضطراری ما چاره نداریم جز اینکه ایدئال ها را فدای ضرورت ها بکنیم. این ایدئال هایی که ما راجبش صحبت کردیم توسط مردم ایران انتخاب خواهد شد بدون شک، ولی امروز لازمه که همه ما همگام، شانه به شانه، در کنار هم به یک سو حرکت کنیم و اون روزی است که بشود با فراهم کردن شرایط لازم، انتخابات آزاد در بین جامعه آگاه، با این اعتقاد که اصولی بایستی در اونجا رعایت بشه، مثل برابری همه مردم، همه آحاد مملکت در اونجا، و با رعایت این اصول و با راهنمایی یک طلایه‌دار، شاهزاده رضا پهلوی، ایشان تاکید کردند که تا وقتی که به صندوق رأی برسیم راجع به نوع حکومت صحبت نمی کنیم، و روزی که به صندوق رأی برسیم هر کسی یک رأی خواهد داشت. آقای دکتر، شما رأی خودتون رو خواهید داد، من هم رأیم رو به پادشاهی سکولار دموکرات خواهم داد، و میدانم که در اونجا، در اون روز، هر کسی آنچه را که با آن عقیده دارد بهش رأی خواهد داد. بنابراین بحث و جدل امروز در این که چه کسی را حذف کند بی ربط است و بیفایده. سپاسگزارم که به من این فرصت رو دادید که هم راجع به سلامت صحبت کنم که تخصصی درش ندارم، هم راجع به امنیت صحبت کنم که انتظاراتی از من هست در این زمینه، و هم در مورد مملکتی که عاشقانه دوستش داریم و امیدواریم که بتوانیم برگردیم به آنجا اگر آرزوی شما چنین باشد.
با سپاس از شما.